سلام، سروش هستم. اینجا بازیکده شیرازه. امروز دیگه آزور 5 رو میخوام بهتون معرفی کنم و آموزش بدم. یه آزور کارتی از تسویوشی هاشیگوچی که بازم پادشاه پرتغال پاش وسطه و این دفعه دیگه دوست نداره زیادی از هر طرح و رنگی کاشی جمع کنیم. بریم که اجزای بازی و روش بازی رو کامل براتون توضیح بدم. چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. دقیقاً مثل آزول 1 5 طرح و رنگ کاشی وجود داره به صورت کارت از هر کدوم 20 تا، یعنی مجموعاً 100 تا کارت داریم و هر رنگی، هر کارتی از اینها تشکیل شده: 5 تا خروس، 6 تا 2، 5 تا 3، 2 تا 4، یه 5 و یه 6 که مجموعاً میشه 20 تا و 5 20 تا 100 تا کلاً کارت داریم. همه کارت‌ها بر میخوره و طبق این جدولی که دارین این پایین می‌بینین بر اساس تعداد بازیکن یه تعدادی از کارت‌ها رو باید حذف کنیم. یعنی بعد از اینکه همه این کارت‌ها رو با هم بر زدیم، اگر 2 نفره دارید بازی می‌کنید طبق جدول 10 تاشو رندوم می‌ذاریم بیرون. برای 3 و 4 رو به همین ترتیب حذف می‌کنید و برای 5 نفره که همه کارت‌ها توی بازی هستن دقیقاً طبق همین جدول، یعنی اول بر خورده میشه، بعد طبق جدول کارت حذف می‌کنیم، بعدش به هر بازیکن نفری 5 تا کارت داده میشه. بعد که همه کارت‌ها بر خورد، نفری 5 تا کارت به همه داده میشه. من این کارت‌ها رو برای حالت 2 نفره، فرض کنیم که 2 نفره می‌خوایم بازی کنیم، قبل از اینکه کارت بدم 10 تاشو حذف می‌کنم. 4 5 6 7 8 9 10 میره بیرون. بعد نفری 5 تا کارت میدم. هر راند بازی قرار 4 تا کارت بازی بشه و توی 3 ترن مختلف. ترن اول نفری 2 تا کارت، ترن 2 و 3 نفری یک کارت بازی میشه و به این شکل باید کارت ها بازی بشه. حالا فرض کنیم که الان یه دور آزمایشی من کارت ها رو به رو قرار میدم که ببینین چه اتفاقی داره میفته. این کارت های دست بازیکن هاست. پس ترن اول دور اول نفری 2 تا کارت بازیکن ها انتخاب میکنن، وارونه میذارن جلوی خودشون. اینم فرض کنیم این دوتا رو انتخاب کرده. بعد همزمان با هم کارت ها رو میشه و به تفکیک رنگ جلوی خود بازیکن ها قرار میگیره. چون 2 تا کارت از دستمون رفته، نفری 2 تا کارت دیگه برمیداریم میذاریم توی دستمون. یعنی همیشه باید 5 تا کارت توی دست بازیکن ها باشه. خب ترن دوم دور اول نفری یک کارت بازی میکنیم. فرض کنیم که من اینو برمیدارم، اینم این کارتشو برمیداره. دوباره همزمان کارت ها رو میشه، مقابل بازیکن ها قرار میگیره. نفری یک کارت جدید برمیداریم به دستمون اضافه میکنیم که بشه 5 تا و ترن آخر یعنی ترن سوم دوباره نفری یک کارت برمیداریم و وارونه جلوی خودمون قرار میدیم. فرض کنیم من اینم این کارت، همزمان رو میکنیم. خب اتفاقی که میفته مجموع کارت هایی که روی میز بازی شده برای همه بازیکن ها رو باید چک کنیم و رنگ غالب رو پیدا کنیم. الان با توجه به این وضعیتی که روی میز اتفاق افتاده، رنگ کدوم رنگ از همه بیشتره؟ این 2 تا ازش هست، اینم 2 تا، اینم 2 تا، اینم 2 تا. هیچ رنگ غالبی وجود نداره تو این وضعیت و هیچ کارتی، هیچ بازیکنی برنده نمیشه. حالا مثال رو عوض کنم. فرض کنیم که این بازیکن به جای اینکه این سبز رو بازی کنه نارنجیش رو بازی کرده باشه. الان رنگ غالب میشه رنگ نارنجی، چون 3 تا نارنجی هست، بقیه رنگ‌ها تعدادشون کمتره. رنگ غالب میشه نارنجی و فقط نارنجی ها این دور اول امتیاز دارن. هر بازیکنی که نارنجی توی نمایشگاهش داشته باشه برمی‌داره و به عنوان امتیاز وارونه جلوی خودش قرار میده. بقیه کارت‌ها همه میسوزن، دیسکارد میشن، میرن بیرون. حالا چند تا مثال دیگه و چند تا نکته مونده که باید بهتون بگم. یه عددی وجود داره طبق این جدولی که دوباره این پایین دارید میبینید به اسم حد خروس. حد خروس بر اساس تعداد بازیکن طبق این جدول بازم متفاوته. مثلا برای حالت 2 نفره حد خروس عدد 4 هست. در واقع همیشه تعداد بازیکن به اضافه 2 میشه حد خروس. حد خروس یعنی اگر دقیقاً تعداد خروس‌های بازی شده بین همه بازیکن‌ها به اون عدد برسه، دقیقاً به اون عدد برسه، یعنی بشه همون عدد، نه بیشتر نه کمتر. همه کارت‌های دیگه
حذف میشن، یعنی دیگه رنگ غالب هم مهم نیست، فقط خروس ها امتیاز میگیرن. هر بازیکنی که خروس داشته باشه به ازای هر خروس یک امتیاز دریافت میکنه. خروس ها معادل عدد 1 هستن. و حالا بخوام مثال بزنم، فرض کنیم که یه دور بازی به این شکل بازی شده. این کارتا که سوخته، دوباره هر بازیکن نفر یه دونه باید برمی داشت. بخوام مثال بزنم برای حالت 2 نفره، اگر اینجوری شده باشه وضعیت، توی 4 تا کارتی که بازیکن‌ها بازی میکنن، اگر همچین وضعیتی باشه، الان دقیقاً حد خروس اتفاق افتاده و میبینیم که 4 تا خروس توی مجموعه نمایشگاه‌ها رو شده و هیچ رنگ غالبی دیگه مهم نیست، وجود نداره، فقط خروس‌ها امتیاز میگیرن. همه بازیکن‌ها خروس‌هاشون رو برمی‌دارن توی دک امتیازشون میذارن و از هر خروسی آخر بازی قراره 1 امتیاز بگیرن. و یه جدول دیگه وجود داره که اونم این پایین دارید میبینید. اون جدول حد باخت هست. اگر مجموع رنگ‌های رو شده توی نمایشگاه‌های بازیکن‌ها مساوی با این عدد بشه یا از این عدد بیشتر بشه، اون عدد اون رنگ حد باختش هست، یعنی اون رنگ حذف میشه و بعد رنگ بعدی حساب میشه. اون هم حالا فرمولش به این صورت هست که تعداد بازیکن به اضافه 3. یعنی اگر 2 نفره دارید بازی میکنید و از یک رنگی مجموعاً 5 تا یا بیشتر توی نمایشگاه‌ها دیده بشه، با مثال توضیح بدم. فرض کنیم همچین وضعیتی هست. الان این 4 تا کارت، این به این صورت، این به این صورت. الان حد باخت اتفاق افتاده. 5 تا از یک رنگ توی نمایشگاه‌ها وجود داره این رنگه و این رنگ حذف میشه، کلاً رنگ غالب بعدی حساب میشه، یعنی زرد میشه رنگ غالب این دور و بازیکنی که زرد داره همه زردا رو به عنوان امتیاز برمی‌داره توی دک خودش قرار میده. این اتفاق راند به راند بازی میشه، ادامه پیدا میکنه تا این کارت ها کامل خالی بشه. ترن آخر دوباره به یه صورتی اتفاق میفته که همه بازیکن ها 5 تا کارت توی دستشون دارن، اون 5 تا رو ازش 4 تاش رو بازی میکنن، ترن آخر هم تموم میشه، بعد امتیاز بازیکن ها حساب میشه. اگر به عدد 50 رسیده باشه، هر بازیکنی که به 50 رسیده باشه یا رد کرده باشه که میبره. اگر هر دو بازیکن از 50 رد شده باشن که بازیکنی که امتیازش بیشتر هست برنده هست. اگر هیچ بازیکنی به 50 نرسیده باشه، همه کارتا بر میخوره، دوباره 10 تاش حذف میشه یا بر اساس جدول تو تعداد بازیکن یه تعدادیش حذف میشه، دوباره بازی انجام میشه تا آخر اون دور و حالا هر بازیکنی که از 50 رد بشه یا امتیازش بیشتر باشه برنده کل بازی هست. دیگه این کاشیکاری‌های کاخ پادشاه پرتغال داره به جای خطرناکی میرسه. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد این آزول یا هر آزول دیگه‌ای دارین لطفاً برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.